تو این سوال 2 المان داده شده و صورت سوال از ما میخواد که جمع تنش‌های این 2 المان رو به دست بیارید. خب المان سمت راستی به اندازه 30 درجه چرخیده. من ابتدا میام برای المان سمت راست دایره مر رو ترسیم میکنم تا المان رو 30 درجه برگردونم عقب. اگر المان سمت راست رو بخوایم دایره مرش رو ترسیم بکنیم، محورهای مختصات رو فرض کنید به این شکل در نظر بگیریم x پریم y پریم و حالا من میخوام المان رو بچرخونم روی محورهای x y، یعنی 30 درجه به صورت ساعتگرد بچرخونمش. خب اول برای المان دایره مر رو ترسیم میکنم. یکی از ضلع‌های المان 80 مگاپاسکال کششی داره و تنش برشی 0 و یکی دیگه اصلا تنشی نداره. خب دایره مرش رو اگر بخوایم ترسیم بکنیم میتونیم به این شکل عمل بکنیم. دایره مر رو فرض کنید که یه همچین دایره باشه، یعنی این نقطه هست 80 و این نقطه هم 0 و این هم خط x پریم y پریم ما. خب پس مرکز دایره مر روی 40 قرار میگیره و شعاع دایره مر هم 40 خواهد بود دیگه، نصف 80. خب حالا ما قراره که 30 درجه المان رو بچرخونیم. اگر المان رو بخوایم 30 درجه بچرخونیم مثل اینه که روی دایره مر به اندازه 60 درجه دوران پیدا بکنه این خط. خب اگر 60 درجه دوران پیدا بکنه یه همچین خطی میشه که این نقطه میشود x و این نقطه میشود y. خب حالا برای این المان اگر من بخوام توی زاویه 60 درجه، این زاویه 60 هست، بخوام تنش‌هاش رو حساب بکنم میتونم بنویسم سیگمای x برابر با مرکز دایره مر، سیگمای نقطه x برابر مرکز دایره مر به اضافه این طول به اضافه شعاع دایره مر که هست 40 ضرب در کوسینوس 60 درجه. 40 کوسینوس 60 درجه این طول رو به من میده. پس به اضافه 40 کوسینوس 60 درجه به اضافه 40 کوسینوس 60 درجه. کوسینوس 60 درجه نیم هست، پس این مقدار میشود 60 مگاپاسکال. پس نقطه x تنش عمودیش 60 مگاپاسکال. خب نقطه y رو اگر بخوایم پیدا کنیم، سیگمای y میشه 40 منهای این طول که هست شعاع کوسینوس 60 درجه. پس میشه 40 منهای شعاع که 40 بوده ضرب در کوسینوس 60 درجه میشه 40 منهای 20 میشه 20 مگاپاسکال. این هم سیگمای y. و اگه بخوایم تau xy رو به دست بیاریم، تau xy میشه این ارتفاع چقدر هست؟ خب 40 سینوس 60، یعنی شعاع دایره ضرب در سینوس 60 تau xy رو به ما میده. پس تau xy میشه 40 سینوس 60 درجه که مقدارش میشه 34 ممیز 64 سانتی. خب حالا اگر بیام جمع ببندم، من الان برای این المان سیگمای x سیگمای y و تau رو دارم. برای المان اولمون هم سیگمای x و سیگمای y رو داریم، تau هم نداشته. پس در مجموع سیگمای x میشود برای المان سمت چپی 70 تا داریم، برای المان سمت راست 60 تا. سیگمای x میشه 130 مگاپاسکال. سیگمای y چقدر میشه؟ سیگمای y میشه المان سمت چپ 50 تا کششی، المان سمت راست 20 تا کششی، میشه 70 مگاپاسکال. و تau xy هم سمت چپ تau نداشته، سمت راست 34 ممیز 64 صدم مگاپاسکال. خب در مجموع المان ها رو در مجموع تنش های مجموع رو به دست آوردیم. خب حالا میتونیم بریم سراغ پیدا کردن زوایای اصلی و مقادیر اصلی و جهت‌های اصلی، چون صورت سوال از ما مقادیر اصلی و جهت‌های اصلی جمع این 2 المان رو خواسته. بریم سراغ جهت‌های اصلی. میدونیم که تانژانت 2 تتای پی برابر با 2 تau xy تقسیم بر سیگمای x منهای سیگمای y. خب میشه 2 ضرب در 34 ممیز 64 سیگمای x 130 به منهای 70 سیگمای
وای. میتونیم از این رابطه تانژانت معکوس بگیریم و 2 تا تتای پی رو به دست بیاریم. 2 تا تتای پی میشه 24 میشه 49 ممیز 11. پس تتای پی ما میشه نصف 49 ممیز 11 میشه 24 ممیز 55 صدم و یه زاویه دیگه هم داره 90 به اضافه 24 ممیز 55 که میشه 114 ممیز 55 صدم درجه. این جهت‌های اصلی. اما اگر بخوایم مقادیر اصلی رو پیدا بکنیم، خب میتونیم تو ماکس رو اول حساب کنیم. تو ماکس یا شعاع دایره مور یا شعاع این المان میشه رادیکال سیگمای ایکس منهای سیگمای وای دوم به توان 2 به اضافه تو ایکس وای به توان 2. خب میشه رادیکال سیگمای ایکس رو داریم 130 منهای سیگمای وای که 70 تقسیم بر 2 به توان 2. تو ایکس وای رو داریم 34 و 64 به توان 2. خب مقدار تو ماکس میشه 45 ممیز 83 صدم مگا پاسکال. ضمناً میتونیم تو سیگمای اوریج رو هم حساب کنیم. سیگمای اوریج چی میشه؟ میشه سیگمای ایکس به اضافه سیگمای وای تقسیم بر 2، یعنی 130 به اضافه 70 تقسیم بر 2 میشه 100. خیلی خوب. حالا میتونیم سیگمای ماکس یا سیگمای آ و بی رو پیدا کنیم. سیگمای آ میشه سیگمای اوریج به اضافه آر یا تو ماکس. سیگمای اوریج رو داریم 100، آر رو داریم 45 و 83 یا تو ماکس میشه 145 و 83 صدم مگا پاسکال. و سیگمای بی میشه سیگمای اوریج منهای آر، یعنی 100 منهای 45 و 83 که میشه 54 ممیز 17 صدم مگا پاسکال. این هم تنش های اصلی برای این المان جمع شده.